من همیشه معتقد بودم که اگر ما به مرحله از تعقل و تجربه برسیم که هر جای دنیا هر چیز خوبی رو داره کسب بکنیم و مطابق با فرهنگمون اون رو بسازیم و اون چه خوبی که هم داریم به دنیا بدیم. من الان به عنوان یه آدمی که فرهنگ اروپا رو به دلیل راه تحصیلی که رفتم، من 3 دفعه تاریخ هنر اروپا رو خوندم، من الان با جامعه غرب خیلی مسئله دارم، خیلی زیاد. اما این رد نمیکنه این رو که نکات مثبتشو نبینم، نکات منفیشو خیلی زیاد میبینم. من نگاه میکنم میبینم که اولا جامعه غرب به دلیل رفاهی که پیش آمد براش بعد از جنگ دوم جهانی و بیشتر و بیشتر شکل گرفت، به راههای افتاده که من شخصا خیلی تردید دارم که این به کجا خواهد انجامید. پس من ایرانی که الان در یک مرحله دیگری هستم، در یک جامعه مرحله دیگه، اقلا اونهایی که اهل دیدن و اهل فکر کردن هستن باید بتونن ارزیابی کنن چی به درد ما میخوره، چی به درد ما نمیخوره. ببینید من یه آدمی هستم که اصلا سوء تفاهم نشه، ولی به عنوان یک اعتراض درونی خیلی ممکنه فکر کنن جشن هنر شیراز یک بار هم نرفتم. میگفتم بسیاری از کارهایی که اونجا ارائه میشه برای جامعه ما یا زوده یا مناسب نیست و این بیشتر مقاومت در مقابل مدرنیته ایجاد میکنه. وقتی که به اصطلاح روشنفکران قبل از انقلاب هم کارهای عجیب غریبی میکردن که من میدم این اصلا با مردم رابطه برقرار نمیکنه. این قدم قدم جلو نرفتن و سیستم پذیر نبودن باعث میشه که اون ستاره های درخشان هم تک بیفتن. سینمای ما با همه کوشش هایی که شده، من بارها گفتم عزیز من، ما از امروز برنامه ریزی نکنیم برای پس فردا، الان برنامه ریزی کنیم برای 15 سال دیگه. این 15 سال جنجال نکنیم، زرق و برق نداشته باشیم، زیربنا رو بسازیم، اون 15 سال بعد محکم وایساده باشیم. نه اینکه با یه آمدن یه نفر 2 نفر با استعداد سینمای ما یه دفعه جنجال بکنه و اونا که نبودن دیگه هیچی، دوباره بخوابه. شما روی نقطه حساسی دست گذاشتین که به نوعی بیماری در من تبدیل شده، راحت بگم. شاید یه وقت این رو برای شما گفتم، نمیدونم. اینو یه نویسنده آلمانی نوشته، پوست اشتها. میگه ما برای حفاظت از خودمون یاد گرفتیم، انسانه، که خودمون در یک پوست اژدها محبوس کنیم، برای اینکه پوست اژدهاست حفظمون بکنه. اما حواسمون نیست که تو این پوست اژدها در حال پوسیدنیم از تنهایی. من شخصا میگم دستا بالا، من باختم و قبول دارم، ولی ترجیح میدم در این باختم با باورم زندگی کنم. خیلی ساده لوحانه و ببخشید میگم احمقانه است اگر ما بخوایم نقش اینترنت و نقش تمام این چیزهای شبکه ها رو فراموش کنیم. اونا چی به ما میدن، چی از ما میگیرن؟ اونا به ما اطلاعات زیاد میدن، اطلاعات زیاد به ما میدن. ساعت ها میتونیم اونجا بشیم، از همه چی با خبریم، ولی اون همه چیزی که ازش با خبریم تا چه حد درون ما رو، بینش انسانی ما رو عمق بهش میبخشه؟ اونجا به نظر من یک کمی ما کم میاریم.
من به خیلی ها گفتم، خیلی هایی که خیلی عناوینی دارن، میگم سواد یک چیزه، سواد ولی اطلاعاته. متوجه هستید؟ اون چیزی که انسان رو انسان میکنه اون رسوبی است که در نهایت با همه اون سواد و اطلاعات در درون انسان به نوعی بلوغ می انجامه. آدم ها دائم به هم پیامک میزنن، تلگرام، فلان، اصلا هم دیگر نمیشناسن، به هم راست نمیگن، با هم بازی میکنن. میگم من باختو پذیرفتم، دوران من نیست، ولی خوشحالم که نیست. الان من و شما نشستیم ساعت‌ها حرف میزنیم، حتما طی این 2-3 روزی که حرف زدیم با هم خیلی بیشتر هم دیگه شناختیم. قبول دارین؟ البته اینجا اون وقت آدم نمیخواد مرتجع باشه، آدم باید بپذیره انسان باید پیش بره و علم باید به این پیشرفت کمک کنه. من در این شک ندارم. منتها من فکر میکنم به نوعی اون حرص و آز انسانی که وجود داره کارش نمیشه کرد. انسان خصلت‌های خوب، من اون چیز ابدیه که اهریمن و اهورامزدا رو هر دو رو در وجود انسان میبینم که هست. اگر اونطوری فکر کنیم حتمیشه نیروهای اهریمنی هستن که الان در سطح دنیا هم میبینیم چگونه داره عمل میکنه. ولی خب هنرمند چه باید بکنه؟ من همیشه گفتم ما شاید زورمون نرسه، اما باید بکوشیم در اون جبهه اهورایی عمل بکنیم تا چیز. به این ترتیب من مدرنیته رو تا اونجایی دوست دارم که وجود انسان رو محترم بداره. این سوال برمیگرده به سوال اصلی خود من، اصلا هنر چیه؟ اگه هر کی دوربین بگیره یه کاری بکنه و هم 100 تا جایزه بگیره میلیاردرم بشه، خب اصلا ما چی داریم میگیم؟ من مخالف این نیستم که آدما اگر با استعدادن، اگر قابلیتشو دارند، موفق باشن، پولدار باشن، خیلی خوبه. ولی وقتی اوضاع شلوغ شد معمولا اون کم استعدادترها هستن که اینجوری همه رو میزنن کنار و راه خودشونو باز میکنن و به قول طرف انقدر زیاد میشه که اصلا اون یارو که شاید خیلی هم با استعداد له میشه، اون زیر از بین میره. یکم سواله برای من. اینا رو خواهشم اینه به مفهوم ارتجاعی بودن نبینین. وقتی میخواستم توی مسجد شاه فیلم بگیرم، آرکای ما هر کدوم این یه دهنه اینقدی داشت، با در نهایت کمک میکردن اینو بتونم ببرم. پس من نمیتونستم شلخته باشم، من مجبور بودم مسئولیت حس بکنم. حالا ممکن بود کم استعداد باشم، حاصلش خوبم نشه، ولی وقتی اینجوری دم دستی شد ماجرا، البته که استعدادها وجود دارن، ولی در کنار اینا خیلی هم وجود دارن که اون استعداده نیست ولی اون سماجته و اون زبل بازی است. اون چه کم قراقاتی میشه ماجرا. نمیدونم چی بگم. اینا خوب و بدی هستن که در کنار هم حرکت میکنن. این برمیگرده به اون سینمای فاخر. میگه آقا با اون دوربین کار کنیم برای اینکه رزولوشنش نسبت به اون یکی انقدر بیشتر. میگم بابا اون شاهکارهای سینما که ساخته میشد با یه دونه بولکس کوچولو ساخته میشد. اینجاست که مهمه. هی نریم دنبال این که خوبه اون باشه ولی بدون اونم میشه شاهکار ساخت. اگه بگم هیچی؟ نه، دلیل داره. من یه حرفی رو میزنم، بعضی میگن این چه حرفی آخه میزنی؟ نزن. میگم من از داعش خیلی ممنونم. آخه یعنی چی از داعش؟ میگم داعش به من یه چیزی رو نشون داد که وجود بشر اگر اون سیستم کنترلش رو برداری تا چه حد میتونه وحشی باشه. بشره برای اینکه اشرف مخلوقاته، برای اینکه طی تاریخ آموخته چگونه غرایزش رو کنترل کنه. یعنی یه کلید داره، یه فیوز داره. اون فیوز اگه بپره اصلا حیوانی میتونه حیوان تر باشه و بیرحم‌تر. این یه ورشه. یه ورش بشر میتونه تا کجا اوج بگیره. متوجه هستید؟ به این ترتیب برای من هیچ چیز مایه شگفتی نیست. از مملکت خودمون مثال نمیزنم. شما باور میکنید که
سر این جریان ترامپ و اون یکی کی بود، خانم کلینتون. خب همه آمار، همه چیز میگفت خانم کلینتون میشه و من به شوخی جدی میگفتم، برای اینکه طرف گفتم من به ترامپ فکر میکنم میشه، نه اینکه خوشم بیاد، خیلی ازش بدم میاد، ولی من فکر میکنم ترامپ میشه. گفتن چطور میگه؟ میگفتم دنیا به نوعی به طرف نوعی آشوب، به طرف نوعی به هم ریختگی، به طرف نوعی به هم ریختن معیارها داره میره و اینجا اونجاییست که ترامپ بهترین نماد به هم ریختن همه معیارهاست. در این مرحله امیدوارم این به فاجعه نینجامه. وقتی همه معیارها این گونه به هم میریزه، اون وقت به یک عمری از فاجعه بشر نزدیک میشه که اون وقت قدر عافیت رو دوباره بدونه و شروع کنه به ساختن. این اون ترسیست که من دارم. به این ترتیب وقتی گفتید شگفت زده، پذیرفتم بشر ابعادش انقدر وسیعه، چه از جهت مثبت و چه از جهت منفی. میتونه بالاترین معیارهای انسانی رو بهش نزدیک بشه و میتونه به عمق پلیدترین خصلت‌ها هم برسه. آرزوی محالی هست و نیست و اون اینه که همیشه یادمون باشه که جزئی از طبیعتیم و اگر طبیعت رو خراب بکنیم خودمون رو داریم تیشه به ریشه خودمون میزنیم و اگر بتونیم در این جهت جهان پیش بره، اون دیگه به زندگی من ربطی نداره، ممکنه اصلا نباشم، پیش بره، به هر حال بعد از همه حرفایی که ممکنه بدبینانه آدم فکر کنه هست، به نظر من جهان در یک منحنی سینوسی اینطوری حرکت کرده، بالا پایین رفته، اما در این بالا پایین رفتن همیشه به طرف بالا هم رفته. درسته که ما میگیم که هیروشیما، میگیم که ناکازاکی و میگیم همه این جنگ ها، اما یادمون نره وقتی که مغولان به ایران حمله کردن در شادیاخ 1 میلیون خورده آدم رفتن زیر زمین و این آب بستن شخم زدن روش. اونم بوده تو تاریخ. یادمون باشه که آقا محمد خان قاجار کله درست میکرد، برج درست میکرد باهاش. پس اینها طبیعت بشره. اما یک نکته هست، اون چی که به من در واقع آرامش خیال میده و همیشه گفتم راجع به دموکراسی، گفتم دموکراسی عیب زیاد داره، اما یک خاصیت بزرگ داره، اگر درست عمل بشه قدرت رو کنترل میکنه. یعنی هر کسی نمیتونه هر کاری بکنه. همین ماجرایی که آقای ترامپ میاد میگه آقا 7 کشور نباید بیان اینا، اما یه قاضی میگه نه آقا حق با تو نیست. من معتقدم که به هر حال اگر ما جهان رو نابود نکنیم، یعنی طی جنگ‌هایی با بمب‌های غیره جهان رو به نابودی نکشونیم واقعا، برای اینکه الان وقتی آدم کهکشان‌ها رو میشناسه اینا میبینه خب خیلی هم بعید نیست، خیلی کهکشان‌ها خیلی چیزا بودن نابود شدن. اگر نکنیم در نهایت علم بشر و تمدن بشر، درست این قوس بالا و پایین وجود داره، اما در نهایت داره سربلند میشه. من امیدوارم دنیای بهتری بشه. من اینو اتفاقا یه دفعه از یه بابایی پرسیدم، اینم بازه که این خوبه که شما بدونید. گفتم از نظر تو چه کسی به بهشت میره؟ آدم مذهبی بود. گفت از نظر من اون کسی به بهشت میره که وقتی که قراره که از دنیا بره کوشیده در طول عمرش دنیای بهتری بسازه از زمانی که به دنیا آمده. من امیدوار هستم که بالاخره طبق اون اعتقاد باستانی ما اهورمزدا بر اهریمن فائق بشه. این امید منه. اما بعضی چیزایی که میبینم بعد به خودم میگم که شاید اونم گفتن برای اینکه ما یک کمی امید به خودمون بدیم، ولی آیا در طبیعت بشر هست یا نه نمیدونم. یک توصیه فقط، سعی کن خودت باشه. خیلی مهمه. سعی کن خودت تو کشف کنی و خودت باشه. این خیلی مهمه.
ببینید من الان کشفی که خودم کردم، گفتم برای خودم سوال گفتم تو خیلی چیزایی که به سینما مربوط بود بلد شدی، میدونست، اما شخصیت برای سینما مناسب نبود. این کشف خودم، ولی دیر شد. یه روزی گفتم که زندگی پوچ است، بی‌معناست. راست میگوی رفیق راه، زندگی یک لحظه تنهای تو خالی است. خالی این لحظه را پر کن، زندگی عالی است. این در واقع موتوی منه، فلسفه منه. من میگم اگر زنده ای اکسیژن رو هدر نده. این نفسی که میکشی رو، این اکسیژن هواست، اگر تو هوا هر روز اکسیژنی باشه هدر نده. اگر نمیشه فیلم بسازم، شعرمو میگم. الان بعد از اینکه کمرم اینطور شد 2 تا کتاب شعر درآوردم. کاری هم ندارم، ادعایی هم ندارم. میگم اولیش 1342 درآمد و بعدم الان موسیقی رو نوشتم، خودم هم یه تیکه‌هایشو اجرا کردم، یه دم اومدن همکاری کردن، دیویدیش هم امیدوارم به زودی در بیاد. نه ادعای شاعری دارم، نه ادعای آهنگسازی، هیچ کدوم. میگم فقط با اینها زندگی میکنم. گفتم که ببین، به هنرستان دعوت کرده بودن، به بچه‌ها گفتم اگه به خاطر ثروت میری دنبال هنر نرو. از هر 10,000 نفر ممکن 3 نفر ثروتمند بشن، تو معلوم نیست یکی از اون 3 نفر باشی. اگه به خاطر شهرت میری بازم نرو، برای اینکه مردم دوست دارن. امروز یکی قهرمانشون میشه، مشهورش میکنن، عکسشو میزنن بالای سردر، تو روزنامه‌ها چاپ میکنن. 3 روز بعد خسته میشن، یکی دیگر رو میارن. بعد تویی که عادت کردی هر روز عکستون بالا باشه، یه دفعه میبینی دیگه نیستی. متوجه هستی؟ و اونجا با زجر میکشی. اگر به خاطر زیباتر زندگی کردن میری دنبال هنر، حتما برو. برای اینکه تا لحظه آخر عمرت احساس میکنی بازنشسته نیستی، هنوز کار میکنی. من الان دیگه خوشبختانه با این ابزارهایی که خوشم نمیاد، دوربینا و اینا که از اون شد، تصمیمم گرفتم، فهمیدم منو تو سینمای بیرون خوردم میکنن. نه اینکه خورد کنن، فکر میکنن خورد میکنن. تو اون سینمایی که به اصطلاح سینمای اکران تجاری و غیره هست، فیلم هرچی من شاکار عالمو بسازم میسوزونن و همه فیلم‌ها بلا سرش اومده. متوجه هستید؟ اما نتونستن جلوی فیلم ساختن منو بگیرن. من فیلممو میسازم. آدم خودشم داره. دو حالته. بذارید اینم براتون بگم، جالبه. من عادت دارم خودم رو از اینجا نگاه کنم و خودم رو از درون خودم. این خاطره رو میگم. در توکیو بودم، یه روزی میخواستم برم توی متروی توکیو. میدونید ژاپنیا موهاشون سیاست دیگه. از این بالا که نگاه کردم، این پله ها همه پر بود، ردیف، و من دیدم یه سری نقطه سیاه اونجا هست. از این بالا که نگاه میکردم، یه دفعه به خودم گفتم خب چه اتفاقی میفته اگه یکی از این نقطه ها نباشه؟ ولی اون نقطه پدر داره، مادر داره، زن داره، بچه داره. متوجه هستید؟ وقتی از بالا نگاه میکنی اونه. متوجه هستید؟ میگه خب یه نقطه کمتر، اتفاقی نمیفته. الان این همه آدم کشته میشن. میخوام مریضگونه به موضوع نگاه بکنم. همه میگن دیدی چی شد؟ میگم خب وقتی من شاگرد مدرسه بودم، جمعیت دنیا 3 میلیارد و 500 میلیون بود. الان بالای 7 میلیارده. اون زمان هم ما داشتیم زندگی میکردیم، اتفاق خاصی نمیافتاد. ولی الان 3 میلیارد و 500 میلیون بیشتر، 4 میلیارد علاوه شده. و فکر کنید جنگ میشه، از این 4 میلیارد 2 میلیارد کشته میشن. چه اتفاقی میفته؟ هیچ. دنیا خلوت‌تر میشه، آدم‌ها دوباره جا دارن، مصرف کمتر میشه. این وقتی است که از بالا نگاه میکنه. ولی خیلی وحشتناکه وقتی آدم اینطوری فکر میکنه، نه؟ اما یه وقتی که میای تو خودت، من تو خودم در حد شعور خودم، در حد توان، سعی کردم اون گونه زندگی کنم که شب راحت بخوابم. متوجه هستین؟ اگر تونسته باشم این نوع زندگی بکنم، خوشحالم.